نوبت اول سوال و جواب راجع به اطلاعات ماشینی رو که دیدید. امید با نامردی و با تخلف برنده شد. نامردی؟ این کاپ منه. قانون این چالش الان جوریه که داور از ما سوال میپرسه، اگه من نتونستم جواب بدم تو جواب میدی، اگه تو نتونستی من جواب میدم. هر سوالم یه امتیاز داره، به همین آسونی. یعنی در نهایت من همیشه اون شانس رو دارم اگه تو نتونی جواب بدی من اون امتیاز رو ازت بدزدم. بریم سراغ اولین سوالمون. لیتس گو. کدوم ماشین تولید انبوه سریعترین شتاب 0 تا 100 کیلومتر بر ساعت رو داره؟ اولین سوال امید جواب میده. نه مال از تو شروع میشه. نه گفت مال چی تو. شد؟ من جوابشو میدونم ولی سوال واسه شما بود. واسه کی بود سوال؟ خودت بلند دوربین داشت کار میکرد گفتی اولین سوال واسه خودته. نه کی گفتم؟ ریمات نورا. درست. اتفاقا سریعترین ماشین دنیاست، فول الکتریکه، تو کرواسی ساخته میشه، مات ریماتی ماشینو ساخته و من خودم سوارشم شدم. شتاب 0 تا 100 هم 1.7 ثانیه است. چقدر میدونستی تو؟ هیچ. سوال بعدی واسه شما. اولین ماشینی که تونست سرعت 400 کیلومتر بر ساعت رو بشکنه چی بود؟ این کاپ اول بیارین بعد بوگاتی شیران. اشتباه. سوپر اسپورت. جواب بوگاتی ویرون سوپر اسپورت. همون ویرون همون الان من امتیاز رو میتونم بدزدم ازت و جواب سوال بوگاتی ویرون سوپر اسپورته. 2 هیچ. بریم سراغ سوال سوم. چه ماشینی اولین بار با تکنولوژی لانچ کنترل رو معرفی کرد؟ میتونه چه ماشینی باشه که لانچ کنترل داشت؟ من حالا مثلا حتی هم بگم فراری ولی کدوم فراری؟ من میگم فراری ولی نمیدونم. اشتباهه فراری؟ اشتباس. مهران شانستون. مکلارن پیوان. اشتباس. خب چی بود؟ وایسا چی بود؟ پورشه 959. اوکی شانس داره. کدوم خودرو تولیدی قوی ترین موتور V8 جهان رو داره؟ از لحاظ حجم موتور یا از لحاظ اسب بخار؟ اسب بخور. تسلا که 100% نیست. بیا اول حدس شرکت‌ها رو بزن. نه دیگه نه تو بگو که من بتونم بلند واسه بچه‌ها فکر بکنم. اشتباس. فراری اشتباس. خب یا ژاپن یا آمریکاست. اروپایی فکر نمی‌کنم باشه، نه بنز نه BMW نه آودیه، اینا هیچ کدومشون نیستن. من اولین حدسی که میزدم اگه تو نمیگفتی من میگفتم فراری، چون که قوی ترین V8 که من الان تو ذهنم میاد موتور SF90 که 780 اسب بخاره. چون که فراری نیستش لامبورگینی نمیتونه باشه، مازراتی نمیتونه باشه، همه اینا نمیتونن باشن. من میگم کوروت آمریکا. اشتباس. وایسا حالا نوبتم. نه دیگه تموم شد دیگه امتیاز. آره نوبت منه. نه دیگه تو جواب بده. هنسی ونوم. هرنس من گفتم آمریکا. هنسی ونوم F5 با 1817 اسب بخار. یه روز بعد تستش کنم. آمریکایی اتفاقا به من ندیدم. نیست اصلا تو اروپا نیست، گیر نمیاد. ولی میشناختیش مدل از قبل. از کجا میشناختیش؟ جزء خفن ترین تیونرهای آمریکاست. بریم سراغ سوال بعدی. تنها ماشینی که موتور W16 داره چی هست؟ بوگاتی شیرون. البته بوگاتیه چون که بوگاتی ورون هم W16 رو داره. این نکته بهت بگم تو سال قبلی منم گفتم بوگاتی که V16 است. وی اشتباهه. وی هنوز ماشین با V16 نیومده. اولین ماشین V16 که قراره بیاد چون که فاو یعنی وی میشه فاو. بوگاتی توربینیا میشه که موتورش یه چیزی در حدود 1 متر طولشه. میشه 2 تا موتور V8 8 سیلندر که اینطوری به هم چسبیده میشن. جریمه رو نگفتیم واسه بازنده. برنده که این کاپو میبره سمت خودش واسه قسمت بعدی. بازنده از جیب خودش به بچه‌ها 10 میلیون تومان میده به یکی از بیننده‌ها که الان کامنت میذاره. به احتمال زیاد مهران. 3-0. چه خودروی بیشترین گشتاور در بین خودروهای تولیدی داره؟ سوالات سخت. دوباره شروع کرد نق بزنه. این مورچه نژادش چیه؟ سوالای امید. دوباره اومد نق بزنه. اسم 2 تا بوگاتی پاشو چیه؟ داری نق میزنی. اسم برند فراری چیه؟ گفتی چی؟ سوالی یادم رفت. چه خودرویی بیشترین گشتاور رو در بین خودروهای تولیدی داره؟ من فکر کنم همون هننسی باشه. ماشین آمریکاییه. نه وقتی تموم شده. نه گفتم تا حد زدی داور گفت من نه. فکر میکنم. تا حد زدی داور گفت نه. این که اینطوری که نه اوکی. من حدس میذارم فراری باشه. اشتباس. من گفتم من حدس میذارم. نه این دیگه تقلبه. چند تا جواب میخوای بدی؟ دیگه اجازه نداری بگی من حدس میزنم. باشه دیگه اجازه نمیگم من حدس میذارم دیگه. اوکی مشکل نیست. من حدسم بر اینه که امید من مثل یک مرد میگم بلد نیستم تو جواب بده. قبلا با 1000 متر نیوتن بوگاتی ورون بود. یعنی مثلا حرف از 10 سال پیشه. سریع ترین اکسلریشن دنیا رو ریمات نورا داره. من میگم سریع ترین گشت آوردم. من حدس میزنم ریمات نورا. درسته درست بود.
بود؟ ریماک نورا با 2360 نیوتن متر. 2360. تو میدونی که 10 سال پیش رکورد بوگاتی ورون داشت با 1000 متر نیوتن. الان ما رسیدیم به 2300 3 با این همه نقم که زدی 3-0. ترجیح میدم این سوال از مهران بپرسم. کدوم شرکت خودروسازی اولین بار ترمز ABS رو معرفی کرد؟ مشکل داری با چرا نه از من پرسی؟ میخوای سوال من باشه؟ من میگم ببین ولوو تو ایمنی میخوای ببین من الان نجاتت میدم. این سوال از من بکن که مهران بتونه سوال بعدی رو جواب بده. ایمنی خیلی مشهوره، درسته؟ اشتباهه. نه من گفتم درسته. جواب دادم اشتباهه. کدوم شرکته؟ نه مرسدسه که تو بنز اس کلاس اینو سوار کرده بودن قبلا. آره. سوالش هم میتونی بگی؟ من میگم تو دهه مثلا 70-80 بوده. دقیقاً 1978. 4-0. ما یه کاری میکنیم. تا موقعی که من جلوام همیشه اول سوال با تو. باشه. همیشه با تو. 4-0. میخوام سوالای 4 گزینه‌ای بپرسم که ذره دستتون باز بشه. آفرین. نگاه کن. رسیدیم به 4 گزینه. بریم 4 گزینه‌ای. چرا بعضی از ماشین‌ها با اسب بخور کمتر شتاب بهتری دارن؟ گزینه اول طراحی بدنه بهتر، گزینه دوم گشتاور بالا و وزن کمتر، گزینه سوم نوع بنزین مصرفی، گزینه چهارم رنگ ماشین. الان امید بود میگفت گزینه 4. من میگم گزینه دوم چی بود؟ گشتاور بالا و وزن کمتر همونه. درسته. 4-1. سوال بعدی منم دیگه. آره تا موقعی که من جلو هم همیشه اول تو. برو بعدی. کدوم دلیل اصلی برای قیمت بالای بوگاتی شیرونه؟ گزینه اول W16 تکنولوژی پیشرفته موتور، گزینه دوم تولید بسیار محدود و برند لوکس، گزینه سوم امکانات داخلی عجیب، گزینه آخر مصرف سوخت پایین. میدونید چیه این سوال باحاله؟ الان یه سوال در رابطه با بوگاتی. ما واقعا این ماشین رو تست کردیم و حتی خودت بوگاتی رو سوار شدی و از تجربه خودت الان میتونی حدس بزنی. اولین گزینه میگفتش به خاطر 16 سیلندر بودنش. لامبورگینی هم میتونه 16 سیلندر بزنه. ولی فکر نکنم مثل بوگاتی بشه. بوگاتی افسانه است. 100% گزینه دو، چون که داخلش هم همچنان آپشن نداشت. علتش هر دو تاشه، هم موتور W16 هم محدودیتش، ولی من میگم A. به خاطر موتور 16 سیلندرش. آره. گزینه‌ای که ایشون گفتن درسته. دوتاش. دو تا جواب اینجا مثل گواهینامه آلمانی. یعنی چی دو تا جواب داشت؟ جوابا دو تا جواب صحیح داره. خدایش نامردیه. من فکر کردم فقط یه جواب داره و گفتم اوکی پس نمیتونه به خاطر 16 سیلندر بودنش باشه. مغز تو هیچ وقت نباید لیمیت بذاری تو زندگی. شدیم 5-1 با اینکه 4 تا گزینه داشتی ها. میریم سراغ سوال بعدی. چرا فراری در مدل لافراری از توربو استفاده نکرد؟ گزینه اول به خاطر صرفه‌جویی در هزینه، گزینه دوم تکنولوژی فراری هنوز آماده نبود، گزینه سوم حفظ تأخیر صفر در پاسخ پدال گاز، گزینه آخر برای کاهش صدا. جالبیش اینه که ما لافراری هم تست کردیم. اینا خیلی جالبه. اینا ما در رابطه با خفن ترین ماشینا که داریم صحبت می‌کنیم، یعنی حتی لافراری هم تو چنلمون تست کردیم. یعنی همینطور الکی فقط در رابطه با چیزی صحبت نمی‌کنیم، بعضی وقتا خودمون با بچه‌ها با بیننده‌ها با هم تست کردیم. اینا خیلی باحاله. لافراری خب سیستمش هیبریدیه. گزینه 4 که مثلا میگه به خاطر کاهش صدا، به نظر من این گزینه درست نیست، چون که خب فراری که نمیاد بگه اوکی من یه ماشین بزنم که صدا نداشته باشه، مگه میشه؟ فکر نکنم به خاطر این باشه. به نظر من گزینه 4 حذفه. گزینه اول که میگن به خاطر پایین بردن هزینه هم درست نیست، چون که خب قیمت اون ماشین 2 میلیون یوروه. مثلا نمیام میگم اوکی ما توربو نمیذاریم که هزینه بره پایین. من یکم کمکت میکنم تو فکر کردن. موتور فراری 12 سیلندر، 6.3 لیتر حجم موتوره. لافراری جزو بیگ 5 فراریه. سریع‌ترین ماشین فراری بود تا اون موقع ساختنش. تو سال 2014 ماشینا دادن بیرون. اتفاقا سیستمش خیلی پیچیده است، چون که هایبریده. اولین ماشین هایبرید فراری هم بوده. یعنی از این لحاظ که بخوان بگن ما مثلا اون موقع توانایی اینو نداشتیم که توربو بزنیم رو موتور، نه، اگه می‌خواستن می‌کردن. حتی موتورش رو هایبرید کردن. من میگم گزینه 3. کاملا درست. 5-2. برسم به 10 تموم ها. باشه. سوال بعدی. کدوم ماشین از نظر فنی در درگ احتمالاً برنده میشه؟ گزینه اول لافراری، گزینه دوم بوگاتی شیرون، گزینه سوم ریماک، گزینه آخر مکلارن P1. درگو میخوای به بچه‌ها توضیح بدی یه ذره بهتر فهم؟ تا حالا انجام دادی درگو؟ دراگ ریس یعنی مسابقه ماشین سواری که فقط مستقیم میری. بستگی داره، بعضی مثلا 1/4 مایل رو میرن تو آمریکا، خیلی معروفه دراگ ریس های 1/4 مایل. ماها که مثلا
مثلا مسابقه می‌ذاریم از فرودگاه پیستو میگیریم واسه خودمون، بعدش مثلا هر چقدر که پیست راه داره. لافراری خیلی ماشین سریع است. بوگاتی شیرون به نظر من عملکردش از بالای 100 کیلومتر خیلی بیشتره. لافراری خیلی سبک‌تره، ایرودینامیکش بهتره، امکانش از لافراری شروع کنه همون چند ثانیه اول بزنه جلو، ولی بوگاتی شیرون مثل یک مرد با اسطوره، مثل یک خاندان سلطنتی رو بزنه جلو. گزینه سوم چی بود؟ ریمارک. گزینه آخرم مکلارن. گزینه سوم ریمارک ماشین برقیه. ماشین برقی شتاب اولیه‌اش خوبه، به احتمال زیاد اگه این 4 تا ماشین کنار هم باشن ریمارک تا چند ثانیه اول جلو باشه، ولی بعدش نبرد میفته بین لافراری و بوگاتی شیرون. میگم تحلیل کن. جواب بده. تو جواب بده منم جواب میدم. فرصتشو داری. تو بده من یه راهنمایی کوچیک بکنم. نه بین 1 و 2 جواب بده دیگه. 2 بار اسمش اومده توی این مصاحبه. بگو دیگه بین 1 و 2 همه ماشینا جزو جوابا بودن. من میگم گزینه 3. تو می‌خواستی بین 1 و 2 بگی، الان داور کمکت کرده چون که واقعا گزینه 3 ریمات نوراست. درسته. نه این تقلبه. چرا؟ 0 تا تو داری همکاری با داور می‌کنی دیگه. نه یه چیز بگم، 0 تا 100 تو اصلا دنبال ریمات نبودی. چرا من گفتم تو به هیچ عنوان نمی‌خواستی ریمات رو بگی. از بیار این بر فشار کمتر بخور. چرا ماشین‌های دیفرانسیل عقب توی برف مشکل داره؟ تمام وزن ماشین به نظر من روی دیفرانسیل جلو و عقبه. وقتی که ماشین توی برف فقط دیفرانسیل عقب باشه، اون وزنی که روی چرخ جلوی ماشین هست رو نمیتونه کنترل کنه، واسه همین سر میخوره. میگن دیفرانسیال جلو ماشینو میکشه، دیفرانسیال عقب ماشینو هول میده. جواب درسته بهتون میگم. وزن زیاد روی جلو باعث کم کشش بودن عقب میشه و همین باعث میشه که توی برف مشکل دار بشه. گفتم دیگه. آخه نه گوش بده، منم گفتم وزن روی جلو هست. یه امتیاز واسه دوتامون 6 تا. تقریبا جفتتون نصف و نصف. 6 تا. دلیل اصلی استفاده از گیری بوکس دبل کلاچ در ماشین‌های اسپورت چیه؟ بتونی سریعتر دنده رو عوض کنی. خب درست جواب درسته. حال کردی اینو بیار اینجا. یعنی مثلا اگه تو دنده 4 هستی، گیربکس دنده 5 رو آماده کرده آره و در جا میزنه. سوال بعدی، چرا اکثر ماشین‌های رویز رویس سرعت نهاییشون محدود به سرعت 250 کیلومتر؟ به خاطر ایمنیه، به خاطر اینه که ماشین بیشتر هم میتونه بره ولی محدودش میکنن که اتفاقی نیفته. اصلا روزرویس به کلاسش نمیاد بخوای باش 300 تا بری. چقدر حرف می‌خواد بزنی؟ یه جواب بده دیگه. خب جوابم دلی بود. جواب دلیت اشتباه بود. دلم ریده. الان جواب نمیدم، دارم فقط راهنمایی نکن. فکر میکنم. من خب اینو خودم تجربه کردم. مثلا موتور ماشین 12 سیلندر 500 600 اسب بخار داره ولی مثلا یهو رو 250 قفل میکنه سرعت. مثلا دور موتور اون موقع رو مثلا رو 2000 تازه. آره. یعنی از کلی جا داره. از یه لحاظ مثلا میتونستی بگی چون که این جوابم نیست، دارم فقط خیلی فکر میکنم. اونی که میشینه توش، چون که اکثرا خب راننده میشینه پشت فرمون رولز رویس، خوب نیستش مثلا کسی بشینه عقب و راننده گاز بگیره. واسه راحتی اونایی که تو ماشین میشینن، سر و صدا زیاد نباشه، ایمنی باشه، چون که راننده تو الان 20 تا جواب گفتی، جواب یکیشو بگو. یکیش جوابی که ایشون داد نصف درست بود. چرا؟ چون که جواب درست عدم نیاز مشتریان به بالاترین سرعته. الان امید 50 تا جواب داد. نه خب اولین جوابی که بلند نه دیگه داشت فکر میکرد. عدم نیاز مشتریان. داشتی فکر میکردی. اینو تو جواب آخرش نگفت. دیگه سر و صدا کمتر باشه راحت‌تر. ولی نگفتی تو جواب آخرش. کلا سرت رفت. خب نگفتم جوابو داده کامل درسته. اولش چی گفت؟ اولش گفت دارم فکر میکنم. بعد اونجا که گفتم جوابه گفت ایمنی و امنیت و 6 تا جواب داد. حالا من از تو سوال میکنم. امتیاز میخوای بدی به من یا نه؟ 6 کدوم مورد بیشترین تاثیر رو روی ترمزگیری توی سرعت بالا داره؟ اوکی، بیشترین تاثیر روی ترمزگیری. خب گزینه اول قطر دیسک ترمز، گزینه دوم نوع تایر، گزینه سوم آیرودینامیک خودرو و گزینه آخر هر سه درست. 6-5 let's go. دارم میرسم بهت. ببین تو یه ثانیه جوابشو دادم. اون موقعی که من داشتم راجع به آیرودینامیک تدریس می‌کردم توی آکسفورد ژاپن، دنیا نیومده بود. 6 بشیم دوباره یکی در میونه. یادت نره. سوال بعدی، چرا ماشین‌های مثل مکلارن و پاگانی از فیبر کربن گسترده استفاده می‌کنن؟ زیبایی ظاهری، کاهش مصرف سوخت، کاهش وزن با حفظ استحکام، مقاومت در برابر آتش. مقاومت در برابر آتش که نیست، به نظر من سومیم. کاهش وزن. درست. یس 6 بیار اینجا. اومد وسط. بیار اینجا. یس اومد وسط. هیچ وقت فکرشو نمیکنه. خب از الان دیگه یکی در میونه. ما یه کاری میکنیم. 6 مگه نیست. این خرس
وسط یه سوال بدون سوال. 4 تا گزینه. بدون 4 تا هر گزینه. کی زودتر جواب درست رو داد، اگه زودتر گفتی و اشتباه گفتی باختی ها. اوکی قبوله. اوکی؟ الان دیگه قبوله. خیلی قبوله. هیجان میشه. قبوله. آخرین قبوله. امتیاز واسه این آخرش کاپ هیجانی. که هنوز اسمش رو آره. نمیدونیم. هنوز آره. اسم این آقا رو یا خانم رو نمیدونیم. اوکی کرم عشقم. میریم سراغ به من برعکس. آخرین سوال، پایان چالش سوالم. لیتس گو. کدوم از خودروهایی تو دنیا وجود داره که پیشرانه V12 یعنی هیبریدی تنفس طبیعی بدون لا فراری. گاز؟ چی؟ نشده بود. سوال تمام نشده بود. خودت گفتی میتونی. نه گفتیم نمیشه. باختی. یک عمر یه دنیا حق منو خورد. اینم روش. فدا سره. تو مغز تو هم اومد تو اون تانیه؟ من حقیقتش انقدر هیجان داشتم که اصلا سوالو نفهمیدم. تو فقط بعد 1 ثانیه بیشتر وای میستادم راست و برنده این کاپ میشدی. خب بچه‌ها فدا سرت. ببین 7-6 ببین قهرمان بودن مهم نیست. پارت 2 چالش سوال جواب و دوباره برنده بنده. مهران کجا رفتی؟ جریمه 10 میلیون. باشه مهران 10 میلیون تومان جریمه. بچه‌ها شما کامنت میذارین، کامنتی که از همه بیشتر لایک میخوره مهران باید واسش 10 میلیون تومان حواله بکنه. عشق منین، عشق بگرین. بای.